لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلی العظیم. الله آن حقیقتی است که هیچ معبود بر حقی جز او نیست که لایق عبادت باشد. زنده پاینده است که تمام امورات عالم را به تنهایی و با دقت انجام می‌دهد. هرگز به خواب عمیقی فرو نمی رود و حتی چرت او را فرا نمی گیرد. هر آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست. هیچ کس نمی تواند نزد او شفاعت کند مگر با اجازه او. آینده و گذشته آنها را می داند. کسی نمی تواند از علم الهی چیزی را فرا بگیرد مگر به اندازه ای که او خواسته باشد. قلمرو پادشاهی او آسمانها و زمین را در بر گرفته است که حفظ و نگهداری آنها برای او دشوار نیست و الله بلند مرتبه و بزرگتر از تمام مخلوقات است. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. به نام الله که رحمتش بی نهایت است و آن را به تمام آفریده هایش میرساند. بگو الله یکتای یگانه است. همه مخلوقات محتاج او هستند و الله از همه آنها بی نیاز است. نه فرزندی دارد و نه او فرزند کسی است و برای او هیچگاه شبیه و همتایی نبوده است. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. به نام الله که رحمتش بی نهایت است و آن را به تمام آفریده هایش میرساند. بگو پناه میبرم به پروردگار سپید دم از شر هر آنچه که آفریده است و از شر شب تاریک آنگاه که همه جا را فرا میگیرد، از شر زنان جادوگری که در گره ها میدمند و از شر حسود بدخواه آن زمان که حسودی میکند. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. به نام الله که رحمتش بی نهایت است و آن را به تمام آفریده هایش می رساند. بگو پناه می برم به صاحب اختیار مردمان، پادشاه و فرمان روای مطلق انسانها، به یگان معبود حقیقی آنها، از شر شیطان وسوسه گر. چون ذکر الله گفته شود باز پس می رود، آن که در دلهای مردم وسوسه می اندازد، خواه از جنس جن باشد یا از انسانها. اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. ما و تمام مخلوقات شب را به صبح رساندیم، در حالی که مالک و صاحب اختیارمان الله است. تمامی ستایش ها و تعظیم مخصوص اوست. نیست معبودی به حق مگر الله یگانه که هیچ شریکی ندارد. فرمان روایی و ستایش از آن الله است و او بر هر چیزی تواناست. پروردگارا، من خیر آنچه را که در این روز است و خیر روزهای بعد را از تو می‌خواهم و پناه میبرم به تو از شر هر آنچه در این روز و روزهای بعد وجود دارد. بار الها، از تنبلی و عواقب بد پیری به تو پناه میبرم. صاحب اختیارا، از عذاب آتش جهنم و عذاب قبر به تو پناه میبرم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الهی، صاحب اختیار من تویی، معبودی غیر از تو نیست که لایق عبادت باشد. مرا تو خلق کردی و من بنده ناچیز تو هستم و تا آنجا که توان داشته باشم بر عهد و پیمان خود وفادار خواهم ماند. از شر اعمالم به تو پناه میبرم. به نعمتی که بر من عطا نموده ای آگاهم و به گناهانم اعتراف میکنم. مرا ببخشای چرا که جز تو کسی گناهان را نمیبخشد. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الهی، هر نعمتی را که در این شب به من و یا یکی از مخلوقاتت ارزانی داشته ای از فضل و کرم توست. شریکی نداری و تمامی ستایش ها و شکرها برای توست. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر
وأعوذ بك من عذاب في القبر لا إله إلا أنت. الهی مرا در بدنم عافیت ده، بار الها در گوش و چشمم عافیت ده. الهی جز تو معبود دیگری وجود ندارد، از کفر و فقر و عذاب قبر به تو پناه میبرم. غیر از تو معبود دیگری نیست که لایق عبادت باشد. حسبی الله لا اله الا هو علیه توکلت وهو رب العرش العظیم. الله برای من کافی است، زیرا غیر او معبودی نیست که دعاهای ما را بشنود و اجابت کند. تنها بر او توکل می کنم و او صاحب اختیار عرش بزرگ است. اللهم عالم الغیب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. الهی ای یگان دانای عالم که نهان و آشکار برایت یکسان است، ای پدید آورنده آسمان ها و زمین و ای خالق و صاحب اختیار تمام مخلوقات، شهادت می دهم که هیچ معبودی غیر از تو نیست که لایق عبادت باشد. پناه می برم به تو از شر هوای نفسم و از شر شیطان که مرا به عبادت غیر تو وادار کند تا اینکه مشرک شوم، و پناه میبرم به تو از اینکه خود مرتکب خطا شوم و یا مسلمانی را به سوی گناه بکشانم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. به نام الله که با نام او هیچ چیز در آسمان ها و زمین ضرر نمی رساند و او بی نهایت شنوای داناست. رضیت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. خوشنود و راضیم به اینکه الله خالق و صاحب اختیار من است و اسلام دینم و محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیامبرم است. یا حی یا قیوم برحمتك استغیث اصلح لی شأنی كله ولا تکلنی الی نفسی طرفة عین. ای همیشه زنده پاینده، به وسیله رحمتت از تو یاری میخواهم. اموراتم را اصلاح بفرما و مرا به اندازه یک چشم برهم زدن به حال خود وامگذار. امسینا و امسی الملک لله رب العالمین. اللهم انی اسألك خیر هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها. ما و تمام جهانیان برای الله شب را به صبح رساندیم که مالک و صاحب اختیار تمام مخلوقات است. الهی از تو خیر امروز را که فتح و پیروزی و نور و برکت و هدایت است خواهانم، و از شر آنچه که امروز و بعد از آن می آید به تو پناه می برم. امسینا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص
وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. به شب رسیدیم در حالی که بر سرشت پاک اسلام هستیم. تنها الله معبود بر حق است. به دین پیامبرمان محمد صلی الله علیه و آله و سلم پای بندیم و بر آیین پدرمان ابراهیم علیه السلام هستیم که تنها به سوی حق توجه داشت و تسلیم مطلق الله تعالی بود و هیچگاه برای او شریک قرار نداد. سبحان الله و بحمده سبحان الله و بحمده سبحان الله و بحمده سبحان الله و بحمده سبحان الله و بحمده. الله پاک و منزه از تمام بدی هاست و من عاجزانه فقط او را ستایش می کنم. لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هیچ معبود بر حقی جز الله نیست که لایق عبادت باشد. یگانه عالم است که شریکی برای او نیست. پادشاهی مطلق هستی و تمامی ستایش ها از آن اوست و او بر هر چیز تواناست. اعوذ بکلمات الله التامات من شر ما خلق. پناه میبرم به سخنان کامل الله از شر تمامی مخلوقاتش. اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد. الهی بر پیامبرمان محمد صلی الله علیه و آله و سلم سلام و درود بفرست. استغفر الله واتوب الیه استغفر الله واتوب الیه استغفر الله واتوب الیه استغفر الله واتوب الیه. الهی مرا ببخش و بیامرز، من از نافرمانیت به سوی اطاعت تو برمیگردم. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. بار الها در این شامگاه تو را و حمل کنندگان عرشت را و تمامی ملائکت و جمیع مخلوقاتت را گواه میگیرم بر این که تو الله هستی و هیچ معبود دیگری غیر از تو نیست. تو بی همتا و یگانه ای که هیچ شریکی نداری و محمد صلی الله علیه و آله و سلم بنده و فرستاده توست. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. الهی با عنایت تو روز را به شب رساندیم و به امر تو صبح نمودیم. به خواست تو زنده ایم و به امر تو میمیریم و در نهایت بازگشتمان به سوی توست.